با درود فراوان به دوستان گرامی، دارچین ادویه‌ای است که برای هزاران سال به دلیل خواص دارویی آن مورد توجه بوده است. در سالهای اخیر علم مدرن بسیاری از خواص سلامتی دارچین را تایید کرده است. در این ویدیو 10 خاصیت دارچین برای سلامتی که توسط تحقیقات علمی تایید شده است را بیان خواهم کرد و علاوه بر آن انواع دارچین که بسیار مهم است را میگویم و تصور شما از نوع دارچینی که مصرف میکنید تغییر خواهد کرد. حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. شماره 1. خواص دارویی قوی. دارچین ادویه‌ای است که از پوست داخلی درختی به نام دارچین به دست می‌آید. بو و طعم خاص دارچین به دلیل بخش روغنی آن است که سرشار از ترکیبات سینامالدهید است. دانشمندان بر این باورند که سینامالدهید سبب اثرات قدرتمند دارچین بر سلامت و متابولیسم است. شماره 2. سرشار از آنتی اکسیدان ها است. آنتی اکسیدان ها از بدن در برابر آسیب اکسیداتیو محافظت می کنند. آسیب اکسیداتیو به علت رادیکال های آزاد ایجاد می شود. دارچین سرشار از آنتی اکسیدان های قوی از جمله پلیفنول ها است. دارچین می تواند به طور قابل توجهی سطوح آنتی اکسیدانی را در خون افزایش دهد و در عین حال شاخص های نشان دهنده التهاب نظیر سی ریاکتیو پروتئین یا CRP را کاهش دهد. در واقع اثرات آنتی اکسیدانی دارچین به قدری قوی است که میتوان از آن به عنوان یک نگهدارنده طبیعی مواد غذایی استفاده کرد. شماره 3. خواص ضد التهابی دارد. التهاب بسیار مهم است زیرا به بدن کمک میکند به عفونت‌ها پاسخ دهد و آسیب بافتی را ترمیم کند. با این حال التهاب زمانی میتواند به مشکل تبدیل شود که مزمن باشد و علیه بافت‌های بدن شما ایجاد شود. مطالعات نشان می‌دهد که این ادویه و آنتی اکسیدان‌های موجود در آن دارای خواص ضد التهابی قوی هستند. شماره 4. محافظت در برابر بیماری‌های قلبی. دارچین سبب کاهش خطر بیماری قلبی می شود. بیماری قلبی علت اصلی مرگ و میر در سراسر جهان است. بر اساس یک بررسی مشخص شد مصرف حداقل 1.5 گرم یا حدود 3/4 قاشق چایخوری دارچین در روز سطوح تریگلیسیرید، کلسترول توتال، LDL یا کلسترول بد و قند خون را در افراد مبتلا به بیماری‌های متابولیک کاهش می‌دهد. بررسی نتایج 13 مطالعه نیز نشان داد که دارچین می‌تواند سطوح تریگلیسیرید و کلسترول توتال را کاهش دهد که هر دو از عوامل خطر بیماری‌های قلبی هستند. همچنین دارچین در صورت مصرف مداوم به مدت حداقل 8 هفته فشار خون را کاهش می‌دهد. شماره 5. حساسیت به انسولین را بهبود می‌بخشد. انسولین یکی از هورمون‌های کلیدی است که متابولیسم و مصرف انرژی را تنظیم می‌کند و برای انتقال قند از جریان خون به سلول‌ها ضروری میباشد. با این حال برخی افراد به اثرات انسولین مقاوم هستند که به آن مقاومت انسولینی گفته می شود و نشانه بیماری هایی مانند سندرم متابولیک و دیابت نوع 2 است. مطالعات نشان داده است که دارچین مقاومت به انسولین را کاهش می دهد و با افزایش حساسیت به انسولین قند خون را کاهش داده و آن را تنظیم و کنترل می کند. اگر تا اینجای ویدیو مطالب برایتان مفید بوده است لطفاً ویدیو را لایک و کانال را سابسکرایب نمایید. سپاسگزارم. شماره 6. کاهش سطح قند خون. علاوه بر اثرات مفید کاهش مقاومت انسولینی، دارچین می‌تواند قند خون را از طریق چندین مکانیسم دیگر کاهش دهد. اول اینکه دارچین میزان قندی را که بعد از غذا وارد جریان خون می‌شود کاهش می‌دهد. این کار را از راه تداخل با آنزیم‌های گوارشی انجام می‌دهد و تجزیه کربوهیدرات‌ها را در دستگاه گوارش شما کند می‌کند. دوم اینکه ترکیبی در دارچین وجود دارد که می‌تواند اثرات انسولین را برای بهبود جذب قند به سلول‌ها تقلید کند. مطالعات انسانی متعددی اثرات مفید دارچین را تایید کرده است و نشان می‌دهد که می‌تواند سطح قند خون ناشتا را کاهش دهد و هموگلوبین A1C را بهبود بخشد. هموگلوبین A1C میانگین قند خون 3 ماهه را نشان می‌دهد. دوز مؤثر برای کاهش قند خون معمولاً 1 تا 6 گرم یا حدود نیم تا 2 قاشق چایخوری دارچین در روز است. شماره 7.
اثرات مفید بر بیماری‌های تخریب کننده سلول‌های عصبی یا نورودژنراتیو. بیماری‌های نورودژنراتیو با از دست دادن پیشرونده ساختار و عملکرد سلول‌های عصبی مشخص می‌شوند. آلزایمر و پارکینسون دو مورد از شایع‌ترین انواع آنها هستند. برخی از ترکیبات موجود در دارچین از تجمع پروتئینی به نام تاو در مغز جلوگیری می‌کند. تجمع پروتئین تاو در مغز از نشانه‌های بیماری آلزایمر است. در مطالعه‌ای بر روی موش‌های مبتلا به بیماری پارکینسون، دارچین به محافظت از نورون‌ها، نرمالسازی سطح انتقال دهنده‌های عصبی و بهبود عملکرد حرکتی کمک کرد. با این حال این اثرات باید بیشتر در انسان مورد مطالعه قرار گیرد. شماره 8. محافظت در برابر سرطان. دارچین به دلیل استفاده بالقوه آن در پیشگیری و درمان سرطان به طور گسترده مورد مطالعه قرار گرفته است. به طور کلی شواهد محدود به مطالعات آزمایشگاهی و حیوانی است که نشان می‌دهد عصاره دارچین از سلول‌ها در برابر سرطان محافظت می‌کند. دارچین رشد سلول‌های سرطانی و تشکیل رگ‌های خونی در تومورها را کاهش می‌دهد و به نظر می‌رسد برای سلول‌های سرطانی سمی است و باعث مرگ سلول‌های سرطانی می‌شود. با این حال تحقیقات بیشتری برای ارزیابی اثرات ضد سرطانی بالقوه دارچین در انسان مورد نیاز است. شماره 9. از عفونت‌های باکتریایی و قارچی جلوگیری می‌کند. سینامالدهید، یکی از اجزای اصلی فعال دارچین، در برابر انواع مختلف عفونت مفید میباشد. مطالعات آزمایشگاهی نشان می‌دهد که روغن دارچین می‌تواند به کشتن قارچ‌هایی که باعث عفونت دستگاه تنفسی می‌شوند کمک کند. همچنین رشد باکتری‌های خاصی از جمله لیستریا و سالمونلا را مهار می‌کند. به علاوه اثرات ضد میکروبی دارچین به جلوگیری از پوسیدگی دندان و کاهش بوی بد دهان کمک می‌کند. شماره 10. خواص ضد ویروسی دارد. برخی تحقیقات نشان می‌دهد که دارچین در برابر برخی ویروس‌ها از بدن محافظت می‌کند. به عنوان مثال، دارچین کاسیا در مقابله با ویروس ایدز مفید است. مطالعات دیگر نشان می‌دهد که دارچین در برابر سایر ویروس‌ها از جمله آنفولانزا و دنگی از شما محافظت می‌کند. دنگی یک عفونت ویروسی است که توسط پشه آیدس منتقل می‌شود. من قبلا در مورد تب دنگی ویدئویی ساختم که لینک آن را در بالای صفحه گذاشتم و شما را به دیدن آن دعوت می‌کنم. حال به انواع دارچین می‌رسیم. دارچین دو نوع مختلف دارد که ترکیبات و تاثیر آنها با هم متفاوت است. دارچین کاسیا که بیشتر در آسیای شرقی شامل چین، اندونزی و ویتنام تولید می‌شود و رنگ تیره تری دارد. مقدار کومارین در دارچین کاسیا بسیار بالا است و مصرف آن می‌تواند برای بدن مضر باشد. دارچین سیلان در کشور سریلانکا تولید می‌شود و رنگ روشن‌تری نسبت به دارچین کاسیا دارد. مقدار کومارین در این نوع دارچین کم بوده و خطری برای انسان به وجود نمی آورد. اگرچه کومارین یک ماده طبیعی است، اما در افراد حساس و کسانی که دارچین کاسیا را روزانه یا به مقدار زیاد مصرف می کنند، خطر آسیب یا نارسایی کبدی وجود دارد. دارچین کاسیا دارای مقادیر بالایی کومارین است و به همین دلیل است که برخی از کشورهای اروپایی مصرف آن را ممنوع کردند. دارچین سیلان در این زمینه بسیار بهتر است و مطالعات نشان می‌دهد که کومارین آن بسیار پایین‌تر از نوع کاسیا است. اما دارچین کاسیا به طور کلی مقرون به صرفه‌تر و در دسترس تر است. با این حال ممکن است بتوانید دارچین سیلان را در برخی از فروشگاه‌ها پیدا کنید. اگر شما هم در خصوص مصرف دارچین و انواع آن نظراتی دارید یا مطالبی خوانده اید یا شنیده اید، برای ما کامنت بگذارید که چه میزان دارچین در روز مصرف می‌کنید و کدام نوع آن را مصرف می‌کنید و اثرات آن بر سلامتیتان چگونه بوده است. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتان ویدیو را با آنها به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت از فراگیر شدن این ویدیو آموزشی حمایت کنید. بدرود.